طارمی، بازیکن تیم فوتبال جمهوری اسلامی گفته به ما نگویید بی‌شرف. آیا باید گفت یا نباید گفت؟ کسانی که کنار جمهوری اسلامی بودند، صدای جمهوری اسلامی بودند، چرا از مردم معترض انتظار دارند که به آنها ناسزا نگویند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت امیر طاهری است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. در سالهای گذشته در استادیوم‌های فوتبال دیدیم که مردم شعارهای رادیکال دادن، شعارهای رضا شاه روحت شاد، یا اینکه در حمایت از علی کریمی صحبت کردند، یا در حمایت از مابقی فوتبالیست‌هایی که کنار مردم بودند. آیا استادیوم یک مکانی برای تخلیه انرژی و یک فضایی شده که مردم بخوان اعتراضاتشون اونجا فریاد بزنند؟ بله، و این به نظر من تعجب آور نیست، برای اینکه وقتی راه‌های معمولی اعتراض کردن بسته است، جامعه از هر راهی که جلوش باشه استفاده میکنه. ببینید در یه جامعه معمولی اعتراضات کجا میشه؟ اول در وسایل ارتباط جمعی میشه، مثلا روزنامه مقاله مینویسه، یا مثلا رادیو تلویزیون یه برنامه‌ای پخش میکنن که در جمهوری اسلامی نمیشه این کارو کرد. یعنی ما روزنامه‌نگاران خوب داریم، میتونن انتقاد بکنن، میتونن صدای مردم برسونن، میتونن بحث واقعی راه بندازن در همه زمینه‌ها، ولی آزادی وجود نداره، نمیشه این کار رو کرد. در زمان گذشته تا حد زیادی میشد این کار رو کرد. یعنی در دوران محمد رضا شاه، لااقل اون مدتی که من روزنامه‌نگار بودم، یه محیطی برای اظهار نظر وجود داشت. الان اینو به طور کلی بستن. بنابراین مردم می‌بینید در هر جامعه‌ای یه پتانسیلی برای اعتراض وجود داره، چه خوب چه بد، در این تردیدی نیستش. چجوری اعتراض بکنن؟ در مطبوعات که نمیشه، احزاب هم که وجود ندارن. وقتی هم که وجود دارن و مثلا یه رئیس جمهوری انتخاب میکنن مثل آقای پزشکیان، میگه من فقط مجری دستورات رهبر هستم و الگوی من حضرت علی بن ابی طالب و کتاب نهج البلاغه. یعنی در خارج از این هم دیگه نمیتونی صحبت کنی. بعد دیگه کجا میشه اعتراض کرد؟ تو خیابونا میشه اعتراض کرد که اونا میان میذارن چشمتون رو کور میکنن یا میکشنتون اصلا یا زندانیتون میکنن. باز اونجا هم نمیشه اعتراض کرد، تظاهرات هم نمیشه کرد. جای دیگه‌ای که میتونین اعتراض بکنین در تبعید هست که در تبعید این کار انجام میشه، یعنی خیلی در مقیاس وسیع انجام میشه، خود شما یکی از اونها هست. ولی اونایی که در ایران هستن، تنها محیطی یا فضایی که برای اعتراض پیدا میکنن همین استادیوم‌ها هستن. میتونن اونجا، من اگه بودم البته به هیچ کس فریاد نمیزدم بی‌شرف، ولی چون طرفدار آزادی بیان هستن میفهمم و فکر میکنم که باید اجازه داد که مردم بگن اینو، نظرشون رو بگن، دق دلیشون رو خالی بکنن. بنابراین طبیعی هستش رژیمی که همه درها رو میبنده، جامعه همیشه یه در دیگه باز میکنه. خب و این در استادیوم ها وجود داره. رضا شاه روحت شاه در اونجا گفته میشه، بی‌شرف هم گفته میشه به همکاران جمهوری اسلامی. خب نگاه کنید طاهری، الان دو تا موضوع به وجود میاد. این که مردم خیلی هوشیارانه میان استادیوم ها رو انتخاب میکنن، اونجا راحت میتونن فریاد بزنن، یا آقا دلیل دیگه داره، اکت دیگه داره. به باور من ادبیات جاری در جامعه ادبیاتی است که در خیابان ها هست، در استادیوم ها هست. در نتیجه خب کلمات مختلفی گفته میشه، همون کلماتی که داخل خیابون گفته میشه، داخل تاکسی گفته میشه، داخل نمیدونم سالن های هنری گفته میشه، یا اینکه در فروشگاه ها و در پاساژ ها گفته میشه، همون کلمات همون الفاظ در استادیوم ها گفته میشه. حالا استادیوم ها به خاطر حساسیتی که نسبت به بازی ها هست، خب فیلم هایی میاد بیرون که ما میتونیم شاهد خیلی از اتفاقات باشیم. اون بی‌شرفی که به طارمی گفته میشه، خب فقط تو استادیوم نیست، خیلی جاهای دیگه در سوشال مدیا مردم بهش میگن. به چه دلیل؟ به این دلیل که در بزنگاه هایی که کنار سید علی خامنه ای بوده ترجیح داده که نمیدونم بیا تبلیغ بکنه، که تبلیغ سید علی خامنه ای رو بکنه،
نمیدونم زمانی که مردم داشتن کتک میخوردن آنگونه کنار حکومت بیسته و بعد بیاد بگه آقا نمیدونم ما مجبور بودیم به دیدار سید علی خامنه‌ای بده و خیلی چیزها. میگید که اگر من در استادیوم بودم به کسی نمیگفتم بی‌شرف، در حالی که وقتی داخل استادیوم مردم دارن اعتراض میکنن و اعتراض به یک حکومت حاکم و دیکتاتور دارن میکنن، قاعدتاً باید کسی رو خطاب قرار بدن دیگه. الان این تیم ملی قاعدتاً تیم ملی ملت ایران که نیست، که تیم ملی است که مورد تایید جمهوری اسلامی است. در نتیجه چرا مردم نباید بهشون بگن بی‌شرف؟ بله ببینید، خودتون به بهترین وجه ممکن بیان کردین. وقتی که یه وضعی در جامعه به وجود میارن که جامعه تقسیم میشه به دو اردوگاه، یکی اردوگاه رژیمی که مشروعیتش از دست داده، مردم احساس نمیکنن این رژیم متعلق به اوناست، فکر کنن که این رژیم دشمنشونه. حالا به صحیح یا غلطش هم کاری نداریم، ولی این شکاف به وجود اومد. یعنی الان دو تا ایران وجود داره، یکی ایران واقعی که میدونید توی مزارع ما هست، تو کارخونه‌های ما هست، تو معادن ما هست، تو مدارس، آموزشگاه‌ها، دانشگاه‌هامون، شهرهامون، روستاهامون، این یه ایران واقعی است که زندگی خودش داره میکنه، تولید میکنه، هم از نظر اقتصادی و هم از نظر فرهنگی. بعد یه ایران زالو صفت و انگلمنشی هم هست که میدین هر روز یک داستان جدیدی از فسادش، از ظلمش منتشر میشه. آخرین داستان که حتما چنین جریان غارتایی که در بورس تهران داره میشه. این دو تا ایران وجود داره. مردم هم انتخاب میکنن بین این دو تا ایران. یه اقلیت بسیار کوچیکی در زمینهای مختلف برای منافع شخصی این ایران دوم رو انتخاب میکنن، یعنی این ایران غیر مشروع، این ایران ضد ملی و این ایران ضد ایران رو انتخاب میکنن. معلومه که اون بقیه ایران واقعی، اون ایران اصیل، اون ایران ایرانی اعتراض میکنه بهشون، علیشون تظاهرات میکنه، علیشون فریاد میزنه، اعتصاب میکنه. از روزی که آقای خامنه‌ای و دار دستش اومدن سر کار هیچ وقت نگذشته که در ایران ما شاهد اعتراضات نباشیم. این 3 هفته بعد از روی کار اومدن آقای خمینی و دار دستش، اول زنان تهران شورش کردن علیه حجاب اجباری و روسری و از اون به بعد اگه نگاه بکنین واقعا در تمام این مدت مردم ایران، کارگرای ایران، زنان ایران، دهقانان ایران، روشنفکران ایران، کارمندان دولت، بازنشستگان، عقیدت پرستاران، همه به نوبه خودشون علیه این رژیم مبارزه کردن. یعنی این جنگ بین دو ایران و دو تصویر از ایران وجود داره. 2 تا پرچم وجود داره، یکی پرچم جمهوری اسلامی، یکی پرچم ایران. اینا با هم در نبرد هستن، گاهی یکی پیش میفته، گاهی اون یکی پیش میفته، ولی سرانجام من فکر کنم نتیجه این نبرد پیروزی ایران خواهد بود، پیروزی ایران واقعی. برای اینکه ایران بارها از چنین چالش‌هایی اومده بیرون، بارها مورد حمله قرار گرفته، بارها دو پرچمی شده، ولی همیشه برگشته به خودش، همیشه برگشته به پرچم خودش و به هویت ملی خودش. آقای تری، در سالهای گذشته اصلاح طلب‌ها خیلی چیزها رو اومدن تلاش کردن باب کنن، در برخی از موارد هم موفق بودن. مثلا یکی از مواردی که نسبتاً موفق بودن این بود که اومدن گفتن آقا ورزش سیاسی نکنید، در حالی که نفس کشیدن در ایران سیاسیه. هر اکتی، هر رفتاری که تو در ایران بخوای انجام بدی سیاسیه. انتخاب کسانی، آقا طرف نمیتونه حتی انتخاب کنه رو بدن خودش تتو داشته باشه یا نه، اگر داشته باشه از بازی ورزشی محرومش میکنن یا اینکه به کمیته انضباطی اون رو فرا میخونن. آیا ورزش، فوتبال در ایران سیاسی هست یا نیست؟ ببینید، من برمیگردم به معلم اول، یعنی ارسطو میگه که انسان یه جانور سیاسی، جانور اجتماعی نیست، چون میتونه فرد زندگی کنه بره تو کوه. خیلی ها میدونی مرتازن، یا مثلا در هند گروهایی هستن که میرن زیر یه درخت میشینن تمام عمرشون اونجا هستن. یعنی انسان اجتماعی نیستش، انسان سیاسی هست به این معنا که تنها جانوری است که میتونه انتخاب بکنه که این کارو بکنم یا این کارو نکنم. و به محض اینکه مسئله انتخاب مطرح شد یا چگونه زیستن مطرح شد، یه مسئله سیاسیه. بنابراین سیاست تمام جنبه‌های
زندگی انسان رو در بر میگیره. این یکی از بحثایی که من با بعضی دوستان دارم، مثلا که راجع به سکولاریسم و لایسیته صحبت می‌کنن، جدای دین از سیاست. من میگم این ممکن نیست، برای که هیچ چیزی جدا از سیاست نیست. همه زندگی یه جامعه زندگی سیاسیه. در این چارچوب همه کارهایی که انسان ها میکنن جنبه سیاسی داره. بنابراین اونایی که میگن سیاسی نباشین یعنی در واقع انسان نباشین. یعنی چون اگه انسان موجود سیاسیه، اگه شما سیاسی نبودین دیگه انسان نیستین. سیاست هم به معنای این نیست که بشینین طرح بریزین، برنامه بریزین، ایدئولوژی اینا رو بدین. مسئله انتخابه و این انتخاب دو جور صورت میگیره. یکی از نظر غریزی، مثلا شما اگه دستتون رو تو آتیش فرو بکنی دستتون میسوزه، غریزه بهتون میگه که این کار نکنید. ولی خارج از انتخاب غریزی یه چیزی که فکر میکنید، که سبک سنگین میکنید، که مزایا و محاسن یا معایب این اختیار چیه، یا به قول آخونده اگه بخوایم بگیم خیارات، یعنی اون اختیاراتی که دارین یکی رو انتخاب میکنید. این یه کار سیاسی هستش. شما میدونید اگه تصمیم گرفتین که ظلم و ستم رو قبول بکنین یه انتخاب سیاسی کرد. شما یه قبول کردین که باید علیه ظلم و ستم قیام کرد و مبارزه کرد، اونم یه انتخاب سیاسی. بنابراین اصلاح طلبان خودشون رو فریب میدادن، چون ما رو نمیتونن یه فریب بدن. بنابراین خودشون فریب میدادن و الان نتیجه فریبشون رو میبینن. مثلا در مورد آقای پزشکیان به من میگفتن که ما میخوایم به ایشون رای بدیم برای که انتخاب بین بد و بدتره، یعنی آقای جلیلی بدتره، ایشون بد. حالا آقای پزشکیان رو انتخاب کردن، دارن بهش حمله میکنن که تو چرا بدی؟ خب خودتون بد رو انتخاب کردید، نگفتین که این خوبه، گفتین این بده، اون یکی بدتره. بنابراین شما بد رو انتخاب کردین، حالا به بد میگین که چرا نمیتونه خوب باشه. نمیتونه خوب باشه. ببین من فکر کنم که از این جریان اصلاح طلبی هم گذشتیم دیگه، بی خودی وقت صرفش نکنیم. هستن که با نظر شما مخالفم، ولی خب چون وقت نداریم به این موضوع نمیپردازیم. مخالفت بکنیم. آخه بحث خیلی گسترده‌ای باز میشه. اگر موافق باشید میتونم یه برنامه مفصل رو سر این بذارم، چون به باور من اصلاح طلب‌ها به طور شدیدی دارن در این روزها دارن فعالیت میکنن، دارن خود دوباره دارن جونی تازه تلاش میکنن که بگیرن. این باز میگرده به هوشیاری ملت که چقدر میتونن هوشیارتر از گذشته رفتار بکنن و اجازه ندن اصلاح طلب‌ها دوباره فریبشون بدن. به عنوان مثلا یکی از اختلاف نظرهایی که مثلا مثالهایی که برای اختلاف نظر با شما میتونم بزنم در داخل اون مناظره است که با زیدآبادی شما شرکت کردید. به باور من بازی در نمیخوام بگم بازی در زمین جمهوری اسلامی، اما کسانی که در اون سمت ایستادن بلدن چگونه صحبت‌های شما و حرف‌های شما را به نفع تفکرات اصلاح طلبی تعریف کنن. کوچکترین تعریفی که میتونن بکنن اینه که برگردن بگن که آره یک کسی که مخالف ماست، یک کسی که نمیدونم طرفدار خاندان پهلوی است رو ما آوردیم، ما انقدر آزاد داریم نگاه میکنیم. از زمانی که پزشکیان اومده این آزادی ها اومده، از زمانی که این اتفاقات افتاده اینجوری شده که حتی اونها هم میتونن بیان در رسانه‌هایی که تحت نظارت جمهوری اسلامی است بیان صحبت بکنن. به باور من خیلی هوشیارانه دارن صحبت میکنن، خیلی زیرکانه دارن رفتار میکنن و این ما هستیم که باید محکم بایستیم و بتونیم بدل بزنیم، بتونیم پادزر بدیم که جامعه مبادا دوباره فریبشون رو بخوره. اگه بخواید میتونم یه برنامه مفصل در مورد این قضیه بذارم. نه الان خیلی مفصل دو سه نکته بگم. ببینید من معتقدم که ما باید هر جا که بتونیم بریم حرفمون رو بزنیم و به همین جهت هم من در این مناظره که گفتیم و مناظره‌های دیگه‌ای که با شخصیت‌های مختلف جمهوری اسلامی کردم، بعضیاش منتشر شده، بعضیاش به گروه بوده و منتشر نشده، هر میدانی که به ما امکان اظهار نظر بدن باید بریم اظهار نظر بکنیم. این یه بذرافشانیه. چرا باید در جایی که به فکر من و شما، به هویت من و شما، به وجود من و شما احترام نمیذارن ما بریم صحبت بکنیم؟ مهم نیست، به احترام نظرن خودشونو معرفی میکنن. یعنی کسی که به دیگران احترام نمیذاره میگه من یه شخصی هستم که به دیگران احترام نمیذاره. بعد عکس العمل‌ها رو اگه نگاه بکنین 90% این عکس العمل‌ها به نفع افکار ما بوده.
این خیلی نکته مهمی هستش. چطوری که من خودم که هیچ وقت به کسی تلفن نمی‌کنم که بیایم با من صحبت بکنیم، ولی الان روزی نمیگذره من هر روز دارم با ایران صحبت می‌کنم. استادان دانشگاه کرمان، استادان دانشگاه تبریز، استادان دانشگاه مشهد، دانشجویان از اهواز، یعنی یه علاقه گفت و شنود وجود داره. من اگه بیام با سوء ظن با همه اینا روبرو بشم بگم این کلک اصلاح طلبانه، من نمیدونم اصلا شما از کجا اومدین با تو صحبت نمی‌کنم، خودم رو سانسور کردم. من میرم حرفمو میزنم. این حرف یه بزرفشانیه، یا این بزر میگیره یا نمیگیره. تجربه من این است که این بزر داره میگیره. یعنی الان گفتمانی که ما شروع کردیم، نه تنها من، خود شما و هزاران نفر دیگه، الان گفتمان برتر شده در ایران. اینا اصلاح طلبان هستن که به طرف اومدن، ما که به طرف اونا نرفتیم. متوجه هستید؟ من یه دفعه حتی گفتم که اون موقعی که بیدیم کیهان لندن رو سردبیری میکردم، من پیشنهاد کردم که کیهان تهران هفته یه ستون به من بده، منم در کیهان لندن هفته یه ستون به سردبیری کیهان تهران میدم. میترسن، ولی ما نمیترسیم، میریم در قلب دشمن حرفمون میزنیم. و تا حالا اگه نگاه بکنید از اظهار نظرهایی که میشه بعد از این صحبت‌ها، گفتگوهایی که من با به اصطلاح شخصیت‌های جمهوری اسلامی داشتم، یا چطور بگم مشاطگران جمهوری اسلامی، نظر اکثریت مردم این است که فهمیدن جریان چیه، به هیچ وجه گول نمیخورن، بهتر از ما، برای که هر روز در اینا شاهدش هستم. من قربون اون دل مهربان و قشنگتون بشم، انقدر دنیا رو زیبا نگاه میکنید که آدم توش میمونه. ای کاش من هم میتونستم همانند شما صبور باشم، میتونستم همانند شما زیبا نگاه بکنم. من نگاه نمی کنم، ولی در ضمن میدونی میگن پیش چشمت داشتی شیشه کبود، زین سبب عالم کبودت مینمود. بنابراین بدبینم نباشیم. یکی از کلکایی که الان جمهوری اسلامی میزنه اینه یا آقا این اپوزیسیون که فایده نداره، اینا که شکست خوردن، سه سال طلبان هم دوباره اومدن و آقای بایدن هم به زودی پول بهشون میده، آقای ظریف هم دوباره برگشته و بنابراین بریم بچریم. میدونی خب این یه کلک خودشونه. درست برعکسه. درست الان گرایش، من به عنوان یه دانشجوی تاریخ میگم، نه به عنوان یه پیغمبر، که میدونی لااقل 60 سال دارم به دنیا نگاه میکنم، به کشورهای مختلف. جمهوری اسلامی دوران مصرفش تموم شده. میدونی این ایدئولوژی مزخرف مرده، ولی مثل حضرت سلیمان توی قرآن که 300 سال مرده بود، روی عصاش وایساده بود، همه ازش اطاعت میکرد، نمی‌سم مرده. بعد موریانه اومد عصاش رو خورد، حضرت تلپی افتاد پایین. اینا هم چیز جدیدی ندارن برای گفتن، سربازگیری جدیدی نمیکنن، کاری نمیکنن، همه جا دارن جا میزنن، از ترسشون دارن زوزه میکشن، الان یا خوابیده واق میکنن. ببین ما چرا بی خود به اینا بگیم که بله شما اومدین و الان امیر تاوری رو در نمیدونم مناظره شکست دادن، کدوم شکست دادن؟ غلط کردن شکست دادن و نمیتونن شکست بدن، نه به خاطر شخص من، برای که میدونی من با عشق با ایران صحبت میکنم، اونا با ضدیت با ایران صحبت میکنن و مردم میبینن، مردم کور نیستن که میبینن که کی غم ایران داره، کی دلش برای ایران سوخته و کی دشمن ایران. منم همیشه با عشق با شما گفتگو میکنم و همیشه عشق میکنم از گفتگو کردن با شما و بدون تردید در اغلب موارد ازتون آموختم، مخصوصا در مورد صبر و نحوه نگاهتون به موضوعات و رویکردی که به موضوعات دارید، اون رویکرد سالمی که به موضوعات دارید. خیلی وقتا هم غبطه خوردم تو تنهاییام. سوال آخری که ازتون دارم، آقا، اخلاق در یک جامعه‌ای که در حال انقلاب یا در یک جامعه‌ای که معترض به دیکتاتور هست چگونه تعریف میشه؟ به این خاطر که یعنی حالا این رو مثال بزنم که مثلا فریادهایی که در استادیوم ها زدن، مثلا برگشتن به طارمی، برگشتن گفتن بی‌شرف، که بعدم شاکی شده گفته به من نگید بی‌شرف، ما بی‌شرف نیستیم، در حالی که آقا خودت بی‌شرفی به خاطر اینکه کنار دیکتاتور ایستادی، تو هم یکی از بی‌شرف‌هایی هستی که کنار دیکتاتور ایستادی. و یا شعارهایی که مردم در بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی در کف خیابان‌ها، در دانشگاه‌ها دادن که رکیک‌گویی در اونها بود. به باور من قدم بعدی وارد شدن جامعه به سمت دفاع مشروع، وقتی که در کلام این گونه رادیکال میشن، در قدم بعد به سمت دفاع مشروع خواهند رفت. اخلاق در یک جامعه‌ای که در حال دیکتاتور است، به عنوان سال آخر در چه تعریفی داره و در کجا
تعریف میشه؟ آیا باز نسبی است یا نسبی نیست؟ من ببینید در مبارزه با رژیم‌های استبدادی همیشه یه خطر بزرگ وجود داره که شما شبیه اون رژیم‌ها بشید. باید خیلی مواظب باشیم که شبیه اینا نشیم، یعنی دروغ نگیم، توهین به بی‌جهت نکنیم، دنبال منافع فردی نباشیم، یعنی هر کاری که اینا میکنن ما برعکسش انجام میدیم. بنابراین این یه چیزی که باید همه ما دوستداران ایران، عاشقان ایران مواظبش باشیم. میدونید برای اینکه این کارها، این روشی که آقای خمینی و جانشینانش دارن، اینا روش‌های ایرانی نیست، اینا روش‌های ضد ایرانی. نکته دوم این است که نمیتونیم وقت و ساعت بذاریم که اگه مثلا تا ساعت 12 امشب فلان اتفاق افتاد ما هستیم، بعد از اون نیستیم. ما توی یه مبارزه هستیم که هر چقدر بخواد طول بکشه، مثل یه مسابقه بوکس 12 روندی هستش. گاهی یه روند ما میخوریم زمین، میشمارن، بعد دوباره بلند میشیم، یه دونه دیگه میزنیم، طرف میفته. ولی در پایان این مسابقه ایران برنده است. همینجور که ایران در پایان مسابقه با حمله اعراب برنده بود، با پایان مسابقه با حمله مغول برنده بود، با حمله غرب امپریالیستای روس و انگلیس. میدیم ما از همه اینا پیروز اومدیم بیرون و تونستیم خودمون حفظ کنیم. این بار هم بدون تردید پیروز خواهیم بود. در سیاست هم ما دنبال شعار دادن و نمیدونم آتیش زدن و بانک زدن و نمیدونم اسید پاشیدن روی زنا و اینا نیستیم. این کارهایی است که اینا کردن. ما با طمأنینه کار میکنیم، یعنی فکر میکنیم راجع به ایران. و به همین جهت است من در حال حاضر دارم تشویق میکنم که بیایم چطور بگم بحث سیاسی رو منتقل بکنیم به آینده سازی ایران. به جای میدین دعوا راجع به گذشته که ای مرتب مثلا خرس ساواک به براهنی حمله کرد، نمیدونم پرویز ثابتی رفت چیزو سبد بهرنگی رو در رودخونه عرض خفه کرد. میده از این چیزا اینا رو دیگه ولش کنیم، بیایم راجع به آینده ایران صحبت. و یه برنامه در این زمینه چند روز پیش درست کردیم راجع به الگوی اقتصادی مناسب برای ایران، که الگوی زمان شاه رو بررسی کردیم، الگوی کنونی رو بررسی کردیم و یه الگوی سنتزی هم بررسی کردیم. یعنی ببریم به طرف آینده نگری، برای اینکه جمهوری اسلامی گذشته نگره، یعنی راجع به عاشورا و کربلا و اینجور چیزا صحبت میکنه. راجع به آینده ایران چیزی نداره بگه، نمیتونه بگه. بنابراین من فکر کنم که یواش یواش الان که فهمیدیم که ایرانگرایی گفتمان برتر هست در ایران، بحث سیاسی رو ببریم روی مسائل واقعی سیاسی. مثلا ما الان مسئله کریدور زنگزور رو داریم، خیلی مسئله مهمی است. من مثلا خیلی خوشحال میشم راجع به این موضوع صحبت کنیم، ولی نکردیم. میدین راه حل میتونیم ارائه بدیم، میتونیم از به اصطلاح جلوگیری از یه همچین فاجعه‌ای صحبت بکنیم. میدونم این یه پیشنهادی است که به شما میکنم و بقیه کسانی که برنامه درست میکنن، شاید بتونیم از این دعوای 57 بیایم بیرون. زنده باشید. چشم، حتما، چرا که نه. در پایان میتونم بگم که آقا جامعه‌ای که به گذشته، جامعه و ایدئولوژی که به گذشته فکر میکنه بدون تردید بازنده است. برای ساخت فردایی که شهرمون باید به امروز نگاه کنیم. بیچاره جامعه و ملتی که فقط بخوان به دیروز خودش نگاه بکنه و به دیروز خودشون فقط بخوان بیاندیشن. ما باید به امروزمون نگاه کنیم تا بتونیم فردامون رو بسازیم. ما هرگز شکست نخواهیم خورد. ما ملت ایران پیروز خواهیم شد. و در پایان ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.